سلام و عرض ادب خدمت دوستان عزیز، دوستان گلم. میخوام ال گرفتن رو بهتون آموزش بدم. کار سختی نیست. من همینجایی که ایستادم ردیابمو بلند میکنم و این ردیاب حرکت میکنه میره به سمت هدفی که من دارم. خب اجازه میدم تا حرکت کنه بره به سمت هدف. بله. خب یه مسیری رو به من نشون میده. ال گرفتن یعنی این که من همین مسیری که ایستادم 90 درجه برگردم. این میشه ال. حالا دوباره ردیاب میزنم، یعنی تایید گرفتن هر زل. خیلی خب، مجدد رفت سمت همون منطقه. خب همین مسیر رو من به یه خط مستقیم ادامه میدم تا دیواره های داخلی، دیواره های خارجی و نقطه مقابل رو به دست بیارم. میریم، ردیابم حرکت میکنه میره به سمت هدف. یه قدم میرم داخلتر، تو یه خط مستقیم حرکت میکنم، دوباره میره سمت هدف. یه مقدار دیگه، اینجا یه مقدار میره بیرون و میره داخل، میره به سمت هدف. اینجا رو من خط کشی میکنم، علامت گذاری میکنم. این وقتی که آنتن یه مقدار میره بیرون بعد میره سمت هدف میشه دیواره خارجی من. حالا یه مقدار داخل میرم، اینجا من پاندول های بزرگ و نامنظم رو دارم. این پاندول ها بین دیواره داخلی و دیواره خارجی انجام میشه. خب یه مقدار دیگه میرم داخلتر، اینجا برعکس اون قضیه، آنتن من یه مقدار رفت داخل بعد پرت شد بیرون. اینجا میشه دیواره داخلی من. آنتن من میره سمت هدف و پرت میشه بیرون، یه مقدار میره سمت هدف پرت میشه بیرون. این میشه دیواره داخلی من. خب ما بین دیواره خارجی و دیواره داخلی من حدوداً 1 متره. پس بنابراین من باید حدود 3 تا این 1 متر برم به اون سمت، یعنی میشه 3 متر. 1 متر، 2 متر و 3 متر. یعنی من اینجا مستقر میشم. خب اینجا هم مجدد تو همون خط صاف میستم و آنتن میزنم، رفت سمت هدف. حالا یه 90 درجه برمیگردم و ال میگیرم. یه بار اینطوری زدم، یه بار اینطوری میزنم، این میشه ال. یعنی یه بار اونجا ال گرفتم، یه بار اینجا. خب این الم میگیرم، خب رفت سمت هدف. حالا همون کار رو مجدد از این زاویه انجام میدم، میرم به سمت هدف تا دیواره خارجی و دیواره داخلی خودم رو به دست بیارم. اولین جایی که آنتن من میره یه مقدار بیرون بعد به سمت داخل میره، اون میشه دیواره خارجی من. یعنی به عبارت اینجا، بله رفت بیرون رفت به سمت هدف. خیلی خوب، اینجا رو علامت گذاری میکنم به عنوان دیواره خارجی. یه مقدار که داخل میام شروع میکنه به پاندول های درشت و نامنظم زدن. این ما بین دیواره خارجی و داخلی منه. خب یه مقدار دیگه داخل تر میشم، یه کوچولو میاد داخل سمت هدف، آنتنم پرت میشه بیرون. اینجا میشه دیواره داخلی من. حالا اگر من نقطه مقابل هدف بیستم، آنتنم یا ایستاست یا اینکه به صورت نیم زاویه یا چپگرد داره. پس ما 2 تا ال گرفتیم، دیوارهای خارجی و دیوارهای داخلیمو از 2 طرف به دست آوردیم. ما بین این میشه خط مستقیم مرکز من. همین کار رو میتونم در ظل اون طرف انجام بدم و تقاطع این دیواره ها ما بینشون میشه مرکز هدف من. ممنونم، به امید دیدار.